در انتهای فیلم قبلی یه نکته متوجه شدی و اونم این بودش که معادلاتی که توشون x y دارن اینا معادلات یک مقطع مخروطی مایلن احتمالاً. البته شاید معادله یک خط باشن، معادله دو خط موازی باشن، ولی اگه بخوام معادله یک حوزه‌لولی بیضی یا سهمی باشن، معادله یک مقطع مخروطی مایل خواهم بود. معادله مخروطی مایل گفتیم که بس از روی معادلش میشه تشخیص داد. چه شکلی من بیام تشخیص بدم که این معادله چیه؟ حوزه‌لولی بیضی سهمی یا شاید چیزای دیگه است. بعد معادله استاندارد بشه. منظور از استاندارد چیه؟ معادله که توش x y نداره. از اینجا به بعد به معادله‌ای میگیم استاندارد که توی معادلش جمله شامل x y نداشته باشیم. معادلاتی که توشون x y داشته باشن استاندارد نیستن و اینا معادلات مقطع مخروطی مایلن و به درد من نمیخورن. من میتونم کاری بکنم که این x y از بین بره و استاندارد بشه؟ بله. چه شکلی؟ توی فیلم قبلی دیدیم که با دوران مناسب برای محورهای مختصات میشه قشنگ بیایم معادله رو توی دستگاه جدید پیدا کنیم و تو دستگاه جدید استاندارد باشه. سوال اینجاست، توی فیلم قبلی من گفتم تتا درجه بچرخونیم تا دقیقا محور اکسا یا محور اکسا روی محور کانونی اون شکلم بیفته. حالا چند درجه بچرخونم محورهای مختصات رو تا تو دستگاه جدید دقیقا محور اکس یا محور اگرگ ها روی محور کانونی بیافته؟ این دقیقا سوالیه که میخوام تو این فیلم بهش پاسخ بدیم. یه بار دیگه نکته هایی که گفتم با همدیگه بنویسیم جا. گفتیم که اگر مقطع مخروطی تو معادله شمله شامل اکس اگرگ داشته باشیم بهش میگیم معادله مقطع مخروطی مایل و اونایی که اکس اگرگ نداره میگیم استاندارد. اونایی که استانداردن محورهای تقارنشون موازی محورهای مختصاته که خب اینو کامل بلدیم. و اما چه شکلی من میتونم یک مقطع مخروطی رو که مایل معادلش رو استاندارد کنم؟ گفتیم برای اینکه این استاندارد بشه باید از معادلات کمکی استفاده کنیم. معادلات کمکی همون معادلاتی بودش که توی چی بهتون یاد دادم؟ دوران محورهای مختصات. x بود کوسینوس تا x پریم منهای سینوس تا y پریم، y هم بود سینوس تا x پریم بالا کوسینوس تا y پریم. این همون معادله یعنی در واقع چی بگیم، رابطه بین دستگاه قدیم و جدید توی دوران بود. با استفاده از معادلات کمکی همیشه اینا چی میشن؟ استاندارد میشن. یعنی چی؟ اگر یک معادله بهتون دادن که توش x y داشت، شما x رو بردارین بجاش اینو بذارین، y رو بردارین بجاش اینو بذارین، ساده سازی کنین، قطعا x و y تون از بین میره و یک مقطع مخروطی استاندارد معادلش به دست میاد، ولی به شرطی که تتاتون رو درست به دست بیارین. تتا باید دقیقاً اون زاویه‌ای باشه که میچرخه فیت بشه روی محور کانونیت، یکی از محورهای مختصاته. سوال اینجاست که تتا رو چجوری به دست بیاریم؟ تتا رو که می‌خوایم به دست بیاریم چه شکلی به دست بیاریم؟ از این رابطه بی به روی آی من های سی میشه تانژانت دو تتا. تانژانت دو تتا میشه بی به روی آی من های سی. شما از این رابطه تتا رو به دست میاری، تو معادلات کمکی جایگذاری میکنی، ایکس و ایگرگ به دست میاد. ایکس و ایگرگ رو بذاری تو این معادله، این ضرب رو تقسیم بکنی و به توان برسونی و مرتب کنی، قطعا دیگه اون ایکس ایگرگ از بین میره، یک معادله استاندارد به دست میاد. حالا که استاندارد میفهمی که این بیضی سهمیه یا حوزه‌لولی یا اصلا نه یه مقطع مخروطی دیگه است. فقط بچه دقت کنیم، بعضی موقع هایی که شما میخواید برین زاویه رو از این رابطه به دست بیارین که بی ضریب ایکس ایگرگه و آ و سی هم ضریب ایکس و ایگرگ دوان. دقت کن، فقط بی ضریب ایکس ایگرگه، آ و سی هم ضریب ایکس و ایگرگ دوان. بعضی موقع زاویه که به دست میارین روند نمیشه، یعنی زاوی نمیشه که شناخته شده باشه. شما از این رابطه یک به علاوه تانژانت 2 تتا میشه یک بر کوسینوس به توان 2 تتا، کوسینوس 2 تتا رو به دست میاری. فقط بچه اگه تانژانت 2 تتا منفی بود کوسینوس 2 تتا هم منفیه، اگر این مثبت بود اونم مثبت، این هم علامتن. بعد کوسینوس 2 تتا رو با توجه به این رابطه‌ای که داریم اینجا جایگذاری می‌کنین، کوسینوس و سینوس رو به دست میاریم. یعنی من میام کوسینوس 2 تتا که از رابطه قبلی به دست آوردم اینجا جایگذاری می‌کنم، کوسینوس 2 تتا و سینوس 2 تتا رو به دست میارم، تو معادلات کمکی جایگذاری می‌کنم. یه بار دیگه با هم دیگه بگیم چه اتفاقی افتاد. یک معادله به من میدن توش جمله شامل x y داره، سری میفهمی که این معادله یک مقطع مخروطی مایله. چرا؟ چون توش x y داره. توی استانداردها x y نباید داشته باشیم. خب چیکار باید بکنم؟ باید معادله رو مرتب کنم. چه شکلی معادله مرتب میشه؟ با استفاده از معادلات کمکی. معادلات کمکی چی بود؟ x مساوی است با کوسینوس تتا x پریم منهای سینوس تتا y پریم، y مساوی است با سینوس تتا x پریم به علاوه کوسینوس تتا y پریم. این معادلات کمکیه. من به جای x و y معادله اینو قرار میدم، معادلم استاندارد میشه. سوال اینجا تتا چند درجه است؟ تتا را چه رابطه‌ای به دست میاری؟ از این رابطه تانژانت دو تتا مساوی است با b به روی آی منهای سی، b ضریب x y، a ضریب x2 و c ضریب y2.
اگر زاویه زاویه شناخته شده بود بلد بودی، خب به راحتی تتا رو به دست میری، سینوس کوسینوس رو حساب میکنی. بعضی موقع زاویه که به دست میاد مثلا تانژانت دو تا میشه 3/4، ما نمیدونیم تتا باید چند درجه باشه. برای همین گفتم میای چیکار میکنی؟ از رابطه 1 به علاوه تانژانت به توان 2 دو تتا میشه 1 بروی کوسینوس به توان 2 دو تتا. میای کوسینوس دو تتا رو به دست میری. فقط دقت کن اگه تانژانت دو تتا منفی بود کوسینوس دو تتا رو منفی میگیری، اگه مثبت اونم مثبت در نظر میگیری. بعد کوسینوس دو تتا رو تو رابطه دو کمان، فرمول های دو کمان قرار میدی که توی دیفرانسیل و حسابان خوندیش. کوسینوس تتا و سینوس تتایی که تو معادلات کمک نیاز داریم بهش چی میشه؟ حساب میشه. توی مثال ها به اندازه کافی سوال حل میکنم تا این نکته برات جا بیفته. با هم ببینیم چند تا تست حل کنیم. اگر تتا زاویه مناسب برای دوران محورهای مختصات باشد، به طوری که معادله مقطع مخروطی 8x به علاوه 4x y به علاوه 5y دو مساوی 36 استاندارد یا به نوعی بگیم فاقد جمله شامل x y شود، تانژانت تتا کدام است؟ گفته اگر این رابطه، بچه‌ها دقت کنید، قبل از اینکه اصلا بخوام ببینم سوال چی گفته، به معادله نگاه بندازیم چی داره توش. x y چون x y داره، این معادله معادله یک مقطع مخروطی مایله چون x y داره، بعد استاندارد بشه، x y بعد از بین بره. چه شکلی اتفاق میفته؟ معادلات کمکی، تو معادلات کمکی تتا داشتیم. تتا چجوری به دست میومد؟ تتا از این رابطه به دست میومد که تانژانت دو تتا میشه b بروی i من هایسی، b ضریب x y، a ضریب x 2 و c ضریب y 2. یه جایگذاری بکنم حاصل میشه تانژانت دو تتا میشه 4/3. سوال اینجاست تتا رو میدونی چند درجه است؟ من که نمیدونم. پس میرم از رابطه 1 بله تانژانت 2 دو تتا میشه 1 بله کوسینوس به توان 2 دو تتا، از این رابطه استفاده میکنم، به جای تانژانت 2 تتا 4/3 میذارم، حلش کنم کوسینوس 2 تتا به دست میاد 9/25 به توان 2، کوسینوس به توان 2 دو تتا میشه 9/25. جذر بگیرم مثبت منفی 3/5، گفتم کوسینوس 2 تتا هم علامت با تانژانت، این مثبته، پس اینم باید مثبتش در نظر بگیرم، کوسینوس 2 تتا به دست اومد. حالا اینو میامدم تو این رابطه‌ای که گفتم جایگذاری می‌کردم، دو تا رابطه بود برای رابطه‌ای که کوسینوس دو برابر کمان، کوسینوس دو برابر کمان میشه دو تا کوسینوس دو همون کمان منهای 1 یا 1 منهای 2 تا سینوس دو همون کمان. مطمئنم این رابطه رو توی دیفرانسیل و حسابان از پارسال بلدی. به جای کوسینوس دو تتا 3/5 میذارم، کوسینوس و سینوس تتا به دست میاد. حالا اینا رو اگه تو معادلات کمک جایگذاری کنی، x و y که به دست میاد بذاری اینجا، معادلت استاندارد میشه. ولی سوال معادله استاندارد از من نمیخواست، تانژانت تتا رو میخواست که میشه سینوس به کوسینوس، یعنی 1 بر رادیکال 5 تقسیم بر 2 بر رادیکال 5 که حاصل میشه 1/2. بریم تست دیگه حل کنیم. معادله‌ای که به کمک آن مقطع مخروطی x2 منهای 2 رادیکال 5 x y به علاوه y به علاوه 1/2 y 2 مساوی 1 استاندارد یعنی فاقد جمله x y میشود کدام است؟ خب اینجا گفته یک معادله‌ای داریم که وقتی بهش دقت میکنم توش x y دارم، خودم میفهمم این استاندارد نیست، حتی اگه سوال نمیگفت. گفتیم به اون میگیم استاندارد که توش x y نباشه. چه شکلی نه؟ x y‌شون از بین میرفت با معادلات کمکی. توی معادلات کمکی من چی بود؟ x بود کوسینوس تتا x بریم، منهای سینوس تتا y بریم. y بود چی؟ سینوس تتا x بریم به علاوه کوسینوس تتا y بریم. فقط بعد تتا رو از رابطه‌ای که گفته بودیم تانژانت تتا میشه b بر i منهای c به دست بیاریم. قبلش a ضریب x 2 b ضریب x y و c ضریب y 2 رو یادداشت می‌کنم، توی رابطه تانژانت دو تتا قرار میدم، حاصل به دست میاد منهای 4 رادیکال 5. خب من که نمی‌دونم چه زاویه تانژانتش میشه منهای 4 رادیکال 5، شما بلدی، خب میری حساب می‌کنی سینوس کوسینوس چشو. ولی من وقتی نمی‌دونم گفتم از این رابطه کمک می‌گیرم، به جای تانژانت دو تتا منهای 4 رادیکال 5 میذارم، اینو ساده سازی کنم کوسینوس به توان 2 دو تتا میشه 1 بر 81، جذر بگیرم مثبت و منفی 1/9. کوسینوس دو تتا و تانژانت دو تتا باید هم علامت باشن، چون این منفیه، پس اینجا کوسینوس دو تتا رو منفیه، منفی شده در نظر میگیرم میشه منفی 1/9. اینجا جایگذاری میکنم. حالا کوسینوس دو برابر کمان رو تو فرمول هاش قرار میدم، به جای کوسینوس دو تتا منفی 1/9 میذارم، کوسینوس و سینوس تتا به راحتی به دست میاد، رادیکال 5/3 سینوس 2/3 کوسینوس. حالا تو معادلات کمکیم جایگذاری میکنم، به جای کوسینوس 2/3 و به جای سینوس رادیکال 5/3 میذارم. یعنی چی؟ با استفاده از این معادلات اون معادله‌ای که x y داره و غیر استاندارده استاندارد میشه. یعنی چی؟ دوست داشتی خودت برو تو خونه امتحان کن، به جای x بیا بذار 2/3 x بریم منهای رادیکال 5/3 y بریم تو این معادله، به جای y بنویس رادیکال 5/3 x بریم بله 2/3 y بریم، ساده سازی کنه، ضرب و تقسیم و توان برسون، قطعا معادله‌ای که به دست میاد دیگه توش x y نداره، فاقد جمله x y، یعنی استاندارد میشه.
تو این سوال نگفته برو اینو استاندارد، گفته معادله که به کمکش میتونم استانداردش کنم چی میشه، که توی گزینه ها گزینه که x مساوی 2/3 x پریم من خیلی رادیکال 5/3 میکرو پریم رو به عنوان جواب در نظر میگیریم. تست بعدی، اگر محورهای مختصر حول مبدا به اندازه پی سوم دوران دهیم تا معادله مقطع مخروطی 4y2 منهای 2 رادیکال 3xy به علاوه 4y2 منهای x به علاوه ax2 منهای 1 مساوی 0 به صورت استاندارد تبدیل شود، آنگاه آ کدام است؟ خب خود سوال گفته برای معادله که توش xy داره و غیر استاندارده، وقتی میخواد استاندارد بشه تتا رو بذار پی سوم. خب خیلی راحته، من آ رو دارم 4، آ رو دارم که آ، بی رو دارم منهای 2 رادیکال 3 و سی رو دارم 4، آ ضریب x2 به ضریب xy و سی ضریب y2، تا اونجا دو تتا بود بی برای آی منهای سی، به جای بی آ و سی و تتا مقدارشون رو قرار میدم. تا اونجا دو پی سوم که بلدی منهای رادیکال 3، اینم که منهای 2 رادیکال 3 برای آی منهای 4 میشه، رادیکال 3 ساده میشه آی منهای 4 میشه 2، از اینجا آ به دست میاد 6 که سوالم دقیقاً مقداره آ رو از من میخواست.